Hi. I'm the little prince. I came back to Earth and tried to see and discover everywhere. I am in Tehran now. I am the little prince of Persia. Let's go. Ghazali's cinema town was built by Ali Hatami, one of the most famous Iranian directors, in 1979 to make the historical movie named by Hezur-dastun. Over the past years, other Iranian directors who are planning to make historical films like Saint Mary went there and made their required location in there. بوی عیدی، بوی توپ، بوی کاغذ رنگی، بوی تنده ماهی دودی وسط سفره نو، بوی یاسم جانماز ترمه مادر بزرگ. با اینا زمستون و سر میکنم، با اینا خستگی مدر میکنم. شادی شکستن قلک پول، وحشت کم شدن سکه عیدی از شمردن زیاد، بوی اسکناس تا نخورده لای کتاب. با اینا زمستون و سر میکنم، با اینا خستگی مدر میکنم. فکر پاشو زدن یه دختر چادر سیاه، شوق یک خیز بلند از روی بتهای نور، برق کفش جفت شده تو گنجه ها. با اینا زمستون و سر میکنم، با اینا خستگی مدر میکنم. عشق یک ستاره ساختن با دولک، ترس ناتموم گذاشتن جریمه های عید مدرسه، بوی گل محمدی که خوش شده لای کتاب. با اینا زمستون و سر میکنم، با اینا خستگی مدر میکنم. بوی باغچه، بوی حوض،
عطر خوب نصری شب جمعه پی فانوس توی کوچه گم شدم توی جوی لاجوردی هوسه آب تنی با اینا زمستون رو سر میکنم با اینا خستگیمو در میکنم با اینا زمستون رو سر میکنم با اینا خستگیمو